سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من تازه از شهر رسیدم به روستایی که پیرزنی تو اون زندگی میکنه که من وقتی داستان زندگیشو شنیدم تصمیم گرفتم به این روستا بیام و این پیرزن رو پیدا کنم و تا حدی که میتونم بهش کمک کنم. از اونجایی که من شنیدم این پیرزن سال هاست که از این مردم این روستا دوره و به تنهایی در کوه زندگی میکنه و زندگی خیلی سختی داره. همه آدم ها ازش دوری میکنن، همه ازش میترسن و من وقتی داستانش رو شنیدم خیلی براش ناراحت شدم و دوست داشتم که بهش کمک کنم. من امروز رسیدم به این روستا و میخوام برم پرسجو کنم از اهالی، ببینم که این پیرزن دقیقاً کجا زندگی میکنه و کجاست. لطفاً در این ویدیو با ما همراه باشید تا بتونیم با ایجاد کانالی در یوتیوب برای این پیرزن بهش کمک کنیم تا شاید بتونه از این زندگی سختی که داره بیرون بیاد و به آرامش برسه. من میخوام با ایجاد کانال در یوتیوب براش و بارگذاری ویدیوهاش در یوتیوب بهش کمک کنم و شاید براش ایجاد درآمد بشه. لطفاً من رو در این ویدیوها به این پیش این مغازه‌دار میرم و در مورد پیرزن ازش سوال بپرسم. سلام. خسته نباش. بخشی گم یه پیرزنی من داستان زنده شش نفر میگه داخل کویر زندگی کنه، مردمش فراری کنه، ایش دوستش نارن. راسته مال همین روستاه؟ میشناسمش نه. یه سال مغازه نمیشه. خبر نداری شما؟ نه. اهالی دونه برام پرسم ها؟ برای من دیگه بپرسم. نه حسش. خب دست در نکنه. خدا. مثل این چه اصلا این مغازه‌دار ازشون خبر نداره. باید برم داخل روستا در موردش پرسجو کنم. روستای خیلی کوچیکیه. با من همراه باشید تا این پیرزن رو پیدا کنیم. وارد روستا شدم. برم داخل این خونه بپرسم.
سلام. خوبین؟ سلامتی. ای بخشی یه چند تا سوال داشتم خواستم بعد بپرسم. اجازه هست فیلم میگیرم؟ سی یوتیوب دارم فیلم میگیرم. یا دالوی میشنفتم ایگیر زندگی کنه و کویه راست جریانش؟ یا دالو همینه من یه قاره همی بالاه. خب. سخته دالو شده سختی بی برده به تلی بو همه تیکنه. حالا دنوم. من خبرش ندارم فقط اونو تو مردم میگم. خب میخواستم برم تاش خواستم برم بزورمش نونی و کو باید برم چسینی برم خواستم برم بینمش خواستم کمکش کنم یا کمکش کنم نه باید برم تای بزرگ همین ده و همین روز ولی پرسیل اونو بیشتر خبر دارم کورنه بزرگی ده چه برم بزرگ هنر رو باید ای هونه چه ای طرفه؟ همین تنها چه برای دخل تیرتش خب همین یعنی هو همه سی ندونه؟ نتره مثلا بگه سوچو کندای و تو کل زندگی کنه خب باش دست در نکن بفرما ممنون دست در خونه روبرویی که میبینید خونه یکی از قدیمه های ده و من میخوام برم که پیش اون در مورد پیرزن بپرسم مثل اینکه ایشون چون که قدیمیه کل زندگی و داستان این پیرزن رو میدونه یا الله سلام خوبی؟ سلامتی؟ ای بخشی چند تا سوال داشتم در مورد یه پیرزنی که می روستا زندگی کنه گفتن خشت نام کوی خواستم منم جریانش چی بی و کوی چی خواستم رنتش زن و میره همیشه وقت و نایه بیدن خب؟ ها گفتن چه یه زنی با کامن غاره خب زنونی و مچه گو متغاری بالا با کوی زنی یه غاری هم هست و من همی کو ها همی روبروی چشمه هست و من همی تن بالا خب روبروی چشمه همون یه غاری هست و این شاید برو رو زندگی بکنه دالو همیشه وقت دیگه اون میشه اینه بیزی ملا خیلی هم رو ندینش نینش یه غاری همین هست و باید همی چشمه هست و روبروش همون یه غاری هست باتی برای بجردین برای بزوری برای قاره پیدا کنی ها منی اوسو یعنی الان قاره برم همین الان هستوش یعنی گفتن چه مقاره در جهدی ما دارنه خموش پیدا نگاه من هم غاره حتما من هم شنی غاره بینش من غاره این بچه هم با خود بریش این بچه من با خود بود ها بام بیاو تا بریم داخل قار پا اوسو ایش نفتم که خیلی سال هموره نه چند سالی هموره این غاره این نه همین دالو که من همون قاره چند ساله اینه ماش نبرزیم اما هیچ نره دنبالش بینه بینشانی بینش ما هم ایش نفتیم چه این غاره یه همین داری غاره مقاره غاره سختیه اما خوش میره همیشه افزارش کرده بس داشته این داشته بعض داشته خب ای کارا لبا میای؟ که با خود بود نه ها این هم نمیبینه خب باشه دست در نکنه ای بخشی خداحافظ خدا بی قاره کو خیلی دیره؟ اون پیکم برای دور یا کنم تو خشته نابی کلی آبی این سوچی ما رفتیم ما بازی کنیم فوتبال ما بعدمون رسیدیم به بم اوزیمک تا حالا دیشه دالو کنه؟ این بردلی رو تو درد
چقدر باید بریم؟ این قار نیست به قار نیست و کمی بیا دونه سر زمان روستا زندگی کرده روستی یک جایی من کردش ندم یکم ده الان بدی داره یکم نبریم این رس یکم نیست مثل اینکه این قاره. مده زعلم را برامو به دالو کوزنو خب همین رو باز خب میرم. کسی رو نی؟ دادن رفته بود هیمه دادن رفته بود کو و هیمه خب باش دست در نکن ارتی خیلی بره ارترسی من میره منتظر شیاسم. کسی داخل غار نیست فقط وسیله شن. باید منتظرش بشینم تا بیا. یعنی واقعا یک انسان میتونه در چنین جایی زندگی بکنه بدون امکانات. ده دقیقه هست که من اینجام ولی خبری از پیرزن نیست. باید همینجا بشینم منتظرش بمونم ببینم میاد. اینجا غاریه که این پیرزن سال هاست در اون زندگی میکنه بدون امکانات با این شرایط سخت با این مسیر سختی که داشت در ارتفاع.
به دور از شهر، به دور از روستا و آدماش، به گفته چند ساعتی هست که من هنوز اینجا نشستم ولی خبری از پیرزن نیست. من هنوز منتظرشم. از هر طرفی که نگاه میکنم پیرزن رو نمیبینم. ممکنه هم کسی اصلا اینجا زندگی نکنه ولی امید دارم که پیرزن میاد و من اونو میبینم. این غار بسیار خطرناکه. هر لحظه ممکنه این سنگ ها بریزن. بسیار مسیر خطرناکی داره. مثل اینکه پیرزن اومد. سایننده صبر کن اومم که بچت کنم. نه من تکم چیدم میشانه نه